آزاده زادگان. آزاده زادگان این سفر با دیگر آهنگ، با دیگر رنگ آماده می گردد. ما می خواهیم به یاد شاعری آزاداندیش، مردی آزاده زاده، ادیب صاحب مقام و صاحب دل بازار صابر گفتار را آماده سازیم. همان شاعری که گفته: تاجیکستان، تاجیکستان، می کنم شکری کم و بسیار تو، می کنم شکرانه از آزرم و از آزار تو. از تو من ثروت نمی خواهم، وطن هستی بس است. با خس و خارت برابر زندگی کردن بس است. همان شاعری که سرایده در حد و سرحد شناسی جهان، سرحدی تاجیک زبانی تاجیک است. تا زبان دارد وطن دار است او، تا زبان دار است بسیار است او. همان شاعری که خویش را برای وطن و ملت بخشیده، به شعر و شاعری داده شده، از استعداد فطری خود داد سخنوری را داده. مان مرا بدبخت باشم لیک باشم شاعری، مان مرا سرسخت باشم لیک باشم شاعری. مان که همچون سعد سلمان با گناهی شاعری در چاه و زندانم کنند، چون هلالی شعر در لب سنگ بارانم کنند، بلکه همچون رودکی کورم کنند، از درو دربار بیرونم کنند. گر بمیرم همچو فردوسی مرا در مزار خلق نگذارند و لیک شعر در حلقم بمیرم، شاعری خلقم بمیرم. این اسیان دل آرزو پرور بازار صابر است که با امر تقدیر از سرش گذشت. او زندگی را با شعر یافت، با شعر آباد کرد، با شعر زیست، با شعر دنیا را پدرود گفت. او شاعری بود که در هر مصرع باری تاریخ ملت را می کشید. در هر بیت داستان خلق خویش را جای می داد. در هر شعرش از خودآگاهی خودشناسی و غرور ملی می گفت و می سرود شاعرانه، چون مردی غیور و پرجسارت. او گفت: از جام سفیدانیم هر جامه نمی پوشیم. او سرود: عجم را جمع نوروزی عجم کرد. او دعوت نمود به همدلی، هم صدایی، هم نوایی. بیایید بیایید 200 دست برآریم. او شاعری بوده که یک لحظه به یاد وطن، به مهر زادگاه، به درد تاجیک و تاجیکستان نبوده. زمینی باره باره ام، زمینی گاهواره ام، زمینی شیر خاره ام، زمینی مادری من. وطن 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 وطن. سخن او وزن داشت، تصویر عالی شاعرانه داشت، صدای دلی لبریز از عشق را داشت. همه سخن سنج و سخن شنو تشنه شعری تازه بازار صابر بودند. او همه را انتظار میکرد، تشنه کلامی ناب می نمود و ناگه بیتی شعری 4 پاره می گفت و شور و شوق را در دل و جانها بیدار می کرد. نامی تو را نویسیم ای قهرمان وحدت، با آب ناب طلا در طاق قصر ملت. سخن او صمیمی، زمینی، ساده ولی شاعرانه بود. دیه شاعر با همه آهنگش، رنگش، بوی گهواره و نان مادریش، دیه هر فرد را به یاد می آورد، دلها گم می زند.
من در تن کودکی فرو رفته خود را تگ توت پخته می بینم. در جاله توت و توت بارانش یک مشت یتیمی خفته می بینم. یک مشت یتیم خفته را مادر در تخته دل گرفته می خوابد. در پخته دل گرفته می خوابد. سر مانده به تخته دل مادر، سر مانده به پخته دل مادر، با چکچک چکه می برد خوابم، چون روغن مسکه می برد خوابم. در جاگه ما که توت می ریزد، چون جالک ماه هوت می ریزد. خمیازه که می کشی بناخواست، شب در دهن تو توت می افتد. وقتی که سپیده دیگ گردون را چون مادر من بریگ می شوید، وقتی که سپیده گاوی گردون را چون مادر من پگاهی می دوشد، با شیرشیر شیر می شوم بیدار، با شیرشیر شیر دوشی مادر. در خواب شبم هنوز به خاطر من در تن کودکی فرو رفته خود را تگ توت پخته می بینم. در جاله توت و توت بارانش یک مشت یتیمی خفته می بینم. دادر به بغل گرفته دادر را، خواهر به بغل گرفته خواهر را. وقتی که از این میانه برخیزم، نه مشت یتیمی خفته می بینم، نه دستی بغل گرفته می بینم، نه نوده توت پخته می بینم، نه به مشت دانه توت، تنها من و مشت سختی کلتوت. من از تن کودکی من هر بار چون مرغ پگاهی می شوم بیدار، چون مرغ پگاهی سینه می کوبم، چون مرغ پگاهی می زنم فریاد، چون مرغ پگاهی می کنم کوکو. کو خواهرکان خانه روبم کو، 100 سال دراز خانه نارفته. کو دادرکان خانبانم کو، 100 سال دراز خانه به صاحب. کو مادرک صغیربانم کو، 100 سال دراز دیگ ناشسته، دیگ و طبقش بریگ ناشسته. نه چکچک خلطه های خواب آور، نه شیرشیر شیردوشی مادر. دیوار گل و سایه روشنها، دیوار دل و سایه روشنها. در شاخ چنار خلطه مهتاب، از خلطه سینه می چکد زرداب. دار بود مادر من، اشلاقی خاکسار بود مادر من. آلو چیلت دار بود مادر من، اشلاقی خاکسار بود مادر من. یعنی کی بزرگوار بود مادر من، در زندگیش مزار بود مادر من، در زندگیش مزار بود مادر
مادری من، یعنی کی بزرگوار بود مادری من، در زندگیش مزار بود مادری من، در زندگیش مزار بود مادری من. ای بی تو سری تمامی ما گشته سفید، ای بی تو شده ما همه موی سفید، ای بی تو سری تمامی ما گشته سفید، ای بی تو شده ما همه موی سفید، در خاک تو را به دست خود بیسپرده می، اما نگرانم هنوزت به امید، اما نگرانم هنوزت به امید، در خاک تو را به دست خود بیسپرده می، اما نگرانم هنوزت به امید، اما نگرانم هنوزت به امید. گندم کی برنگی روی مادر بود است، برگشت به مثال موی مادر بود است، گندم کی برنگی روی مادر بود است، برگشت به مثال موی مادر بود است، آن بوی فطیر خمیر گرمش و دماغه، از بچگیم شبوی مادر بوده، از بچگیم شبوی مادر بوده، آن بوی فطیر خمیر گرمش و دماغه، از بچگیم شبوی مادر بوده است، از بچگیم شبوی مادر بوده است. در زیر سفیدار بود خاکی پدر، در زیر درختی توت خاکی مادر، در زیر سفیدار بود خاکی پدر، در زیر درختی توت خاکی مادر، صد دسته گرفتند عزیزانی مرای، بار شیخش تن درختان در بر، بار شیخش تن درختان در بر، صد دسته گرفتند عزیزانی مرای، بار شیخش تن درختان در بر، بار شیخش تن درختان در بر.
باری شیخش درختان در شعرهای او را گشته و برگشته میخوانی و یاد مادر، یاد کودکی، یاد کلبه مادری، یاد حولی پدری میکنی. او شاعری بی مثل و ناتکرار بود و هست. او را یاد میکنیم و دوام عمرش را از شعر، از سخنهای بی نظیرش پیدا میکنیم و خود به خود میگوییم شاعر اندر سینه ملت چو دیل، ملتی بی شاعر انبار گیل. ملت ما سربلند و صاحب مقام است که شاعران بزرگ را چون بازار صابر به دنیا آورده. شاعری را آفریدن کار 100 ساله است، سخت کاری بار 1 سیاره است. او از دل ما، از یاد ما هیچگاه نمی رود تا شعر و شاعری است. باران نیسان میزند در باغ‌ها، در باغ‌ها سر تا به پا گل کرده از داغ‌ها، از داغ‌ها. این لحظه باران است و من باران نیسان است و من این لحظه باران است و من باران ریزان است و من در زیر باران هر طرف یک نخلی گریان است و من در زیر باران هر طرف یک نخلی گریان است و من باران نیسان، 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 باران نیسان. روی تو را جمع آورم از یادها، از یادها تا روی تو آید بیاد، آید بیاد، آید بیاد روی تو را جمع آورم
از بادها از بادها تا بوی تو آید بیاد آید بیاد آید بیاد تا بوی تو آید بیاد آید بیاد آید بیاد باران نیسان باران نیسان باران نیسان باران نیسان باران نیسان آخر تو را یکتا کنم یکتا کنم یکتا کنم در جای جانم جا کنم در جای جانم جا کنم آخر تو را یکتا کنم یکتا کنم یکتا کنم در جای جانم جا کنم در جای جانم جا کنم از موی تا زانوی تو یک مو نبخشم بر کسی از خاکی پاید ذره دارو نبخشم بر کسی بارانی نیسان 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 تیرماهی عمر یاد می آید سیمای او سخنان روشن و شیردار بازار صابیر در گوش و هوش ما بیدار می گردد به دوری ها می نگرد شیر در لب و صد اندیشه در خیال تیرماهم نه دیگر خرمن گندم نه دیگر خرمن ماهم به هوا توده ابرم به زمین توده کاهم تیرماهم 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 همه زردم همه گردم همه دردم همه سردم قفس سینه گلبون قفس طوطی گل بود قفس سینه گلبون قفس طوطی گل بود قفس سینه من هم قفس طوطی دل بود که پری طوطی گل ریخت پری طوطی دل هم تیرماهم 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 همه زردم همه گردم همه دردم همه سردم دلی باغ است اناره که کفیده است دو نیم وای من از دل خود دارم بیم دل من نیست عجب گر بیکفد همچو انار به نظر قطره خونش که بود دانه نار
تیر ماهم تیر ماهم تیر ماهم تیر ماهم، همه زردم همه گردم همه دردم همه سردم. سرمه های سر مژگان صنوبر از خاک تا به زانو همه جا، رخت درختان همه چاک. مردم امروز اگر خرمن و انبار گرفت، چشم من در سر مژگان پری که بار گرفت. تیر ماهم تیر ماهم تیر ماهم تیر ماهم، همه زردم همه گردم همه دردم همه سردم. نرسیده است نپخته است چو تک میوه تاک، چقدر میوه از این تاک و از آن میوه تاک. نرسیده است نپخته است چو تک میوه شیر، نرسیده است نپخته است چو تک میوه شیر. چقدر میوه شیرم که در این شاخ قلم. تیر ماهم تیر ماهم تیر ماهم، همه زردم همه گردم همه دردم همه سردم. تیر ماهم. شاعر کهنسال پنجه به مویهای ماش و برنج و تنوک خود زد. به دوری ها خواست دیده دوزد، ولی چشمان خیربینش پر آب شدند. به سما نگاه کرد، پیش چشمانش ابر آلود. چند قدم زد و به درخت صنوبر رسید. نوده های صنوبر از باد تیرما الوانج می‌خوردند و یگان یگان برگ ها از شاخ ها کنده شده به زمین می آمدند. او اندیشمند برگی را از زمین برداشت و گفت تیرما. این کلمه به دلش پنجه زد. نالش از سینه‌اش بیرون آمد. تیرمای دیه من چون باشد؟ آه تیرما تیرما، تو پر از آه باز خاطره های مرا باد کردی. او چشم پوشید. چند قطره اشک از چشمانش شاریدند. تیرمای صوفیان گفت زیری لب. دیه عزیزش در این فصل به اندیشه می رفت و به او قصه می کرد از پدر و مادرش، از برادرانش، از خواهرانش. و از خردی فصل تیرما را پیر می دید، پر آه و ناله می یافت، ولی نور داشت تیرمای دیه. دوست می داشت با بلندی براید و دیه را چون کف دست ببیند. در آغوش درختان هر رنگه، سرخ، زرد، سبز. برگ‌های هر درخت در فصل تیرما خود را آشکار می کردند، نقش و نگار می بافتند، رنگ می باختند. انا درخت زردالو، ها در آنجا درخت سیب، انا در نزد آسیا درختان چینار، لیک برگهایش حالا رنگ بدل نکردند. او دست به چشمانش برد. دستش تر شد. به تنه درخت صنوبر تکیه کرد و گفت جدایی. تیرما فصل جدایی. در این فصل من آهنگ فراق را می شنوم، احساس می کنم. شاعر باز به خیال رفت. کودکی های خود را در دیه دریافت. هر تیرما او با چند رفیقش زیر درخت چار مغز می رفتند و بالای خزان ها قدم زده آهنگ نالیش برگ ها را می شنیدند. آنها برگ ها را با پای هایشان تیت کرده چار مغز می جستند. از چشمان تیزی آنها چار مغز ها جای پنهان شوی نداشتند. برگ ها هرچند دادرکان خود را زیر قنات می گرفتند اما باز نمی شد. بچه ها دامنهایشان را گاها پر از چار مغز می کردند.
بعد چارمغز بازی و یا شکسته می خورده. عجب با مزه و خوشتم بود چارمغزها. شاعر اکنون از آن سوی اقیانوس ایستاده ده خود را چون بهشت کودکی پیش نظر می آورد. چند ساله که دور از ده از یار و دیار است، دلش گاها شیرین شیرین گم می زند. گم می زند به آن دوران، به آن ایامی پر از افسانه، پر از لحظه های شیرین و وزنین و دلنشین. آه چقدر خوش می آمد او را دست به دست گرفته با برادرهایش تل و تیپه و یانه ها برآمدن، این سو آن سو دویدن و بچگیش در قطار ترنه ها در هوای و هوس ها گذشت، در سرودی یک فریاد خرمنکوبان و نوای نی چوپان ها پیچید و رفت. و چون برای خواندنی به پایتخت آمد، مادرش خیلی از قفایش نگریست و نگریست و با گوشه چشمانش آب چشمانش را پاک کرده. بچیم راحت سفید گفت و سرش را خم کرد. از دور در سری یانه ها دادرکانش را دید که دست می افشاند. اولین جدایی را از آنها او آن وقت احساس کرد. دلش نالید، در خیالش شیر طلوع کرد. شیر دهه، شیر فراق، شیر جدایی. اکنون که رما فصلی خزان، فصلی که او را به دنیا آورده است، هر باری که آید از آن روزها به شاعر قصه می کند و شاعر به خود می پیچد و می نالد و می سراید. قشلاقکی کودکی خسوخار تو بس، یک لحظه مرا تکیه به دیوار تو بس، در محفل مهتابی چیرچیرک و من، چک چک زدنی برگی سفیدار تو بس. شاعر چند برگ را از زمین برداشت، برگ‌های زرد. خیالش در آهنگ زرد پیچید زیر لب. از برگ خزان تمام دنیا زرد است، ها برگ چو کاغذی اوستا زرد است. بر هر طرفی باد خزان شعرش را، در ورقی درخت انشا کرده است. چند قطره باران به سر و رویش چکید، باران تیرما. این دیار را حتی بارانش دیگر است، چون باران تیرماهی فیض‌آباد نیست. در آنجا آن دیار زیبا باد نای می کشد و باران نقاره می نوازد. برگ‌ها باشد در هوای آن از علم می رقصند و می رقصند و پر و بال گشاده پست و بلند می نوازند. آهسته آهسته از اشک سما نم کشیده وزنین به زمین می شینند. از چی باشد؟ بعضی موسفیدها آنها را دسته کرده دور و دراز می نگرند، گویا گذشتی عمر خزانی حیات خود را، جدایی را در همان برگ ها می دیده باشند. شاعر سال خورده آن لحظه ها را پیش نظر آورد و دلش گره خورد. دست روی دل برد، آهسته به درخت صنوبر تکیه کرده نشست. تیرماهم گفت با درد با سوز، و شعر از دلش بیرون شد، بیرون ریخت. تیرماهم گفت، یادش آمد که امروز زادروز خودش و با آواز بلند و دردآلود به خودش در آن روز شعر بخشید. شعری که به او هم صدا هم قسمت و رازگشای دلی گره خوردهش بود. او می خواند: نه دیگر خرمنی گندم، نه دیگر خرمنی ماهم، به هوا توده ابرم، به زمین توده کاهم. تیرماهم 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 تیرماهم، همه زردم همه گردم، همه دردم همه سردم.
نه دیگر خیر منیگند و نه دیگر خیر منی ماهم به هوا تو دی ابرم به زمین تو دی کاهم تیرماهم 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 همه زردم همه گردم همه دردم همه سردم قفسی سینه گلبن قفسی توتی گلبن قفسی سینه من هم قفسی توتی دل بود سپری توتی گل ره پری توتی دل نه دیگر خیر منیگندم نه دیگر خیر منی ماهم به هوا تو دی ابرم به زمین تو دی کاهم تیرماهم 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 همه زردم همه گردم همه دردم همه سردم همه دردم همه سردم لبی روزم چو لبی مردمی رنجور لبی بینو لبی شامم چو لبی مجمع بینار لبی خون شام تب تب نه دیگر خیر منیگندم نه دیگر خیر منی ماهم به هوا تو دی ابرم به زمین تو دی کاهم تیرماهم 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 همه سردم همه گردم همه دردم همه سردم همه دردم همه سردم تیرماهم تیرماهم
دلش گشاده شد، از جای بلند شد. باران سیم می بارید، صنوبر برگ می افشاند. اشکهایش با باران هم نوا گشت. عمر خود را هماهنگ هم رنگ تیر ماه یافت. تیر ماه هم در خیالش باز کودکیش دور گشت. دیهی صوفیان، باد وزان، بازار سرلوچ و پالوچ روی برگها با دوستانش می دود و می دود. در تیر ماه بهار عمرش گلریز و گلبیز بود. آن تیر ماه خبر نداشتند که شاعری بزرگ را به دنیا آورده بودند. همان شاعری که به دنیای سخن نوگانی آورد، چون دهقان تخمی سخن کیشت. در تیر ماه بهاری سخن خواهد آورد. شعر را شعر کرد و خود را شاعر یافت. شاعر عاشق با نظم کاخ بینا کرد که از باد و باران نیابد گزند. آن شاعری کهنسال بازار صابیر است، همان شاعری که امروز و همه روز و آینده هم در دل و خیال همه شاعری ناتکرار و دلاگاه و حساس نقش گذاشته، نقش بسته. کاش تیر ماه عمرش گل افشان می ماند. آن شاعری ملت را از دور پیوندانش سوی او پر و بال گشاده می آمدند. او به موی ماش و برنجش پنجه زد و گفت: این آتش زرد برگ ریزان زرد است، این شیشه عینکی هوا پرگرد است. من تیر و کمان 7 رنگی دیدم در باغ خزان که 7 رنگش زرد است. تیر ماه هم گفت و باز یاد تاجیکستان نمود. اما تیر ماهی عمر شاعر بهار عمرش را سیاه پوش نمود. این آوا در گلویش ماند. دیار آفتابیش در نگاهش خانه کرد. تاجیکستانی سبز پوش و بهار آغوش او را نگران و لاله های سیاهی شاعر در دستی خرد و بزرگی صاحب دلان و آزادگان رسته. تاجیکستان هر کجای رفتم از آغوش تو، دامنم را من تکیدم ره به ره در هر قدم. پای خود را ره به ره افشانده رفتم بر زمینت، از زمینی کم زمینت گردی خاک کم نکردم. پای خود را ره به ره افشانده رفتم بر زمینت، از زمینی کم زمینت گردی خاک کم نکردم. تاجیکستان میکنم شکری کم و بسیاری تو، میکنم شکران از آزرم و از آزاری تو. از تو من ثروت نمیخواهم، وطن هستی بس است. با خس و خاره
زندگی کردن بس است. از تو من ثروت نمیخواهم، وطن هستی بس است. با خس و خارت برابر زندگی کردن بس است. کجای سنگ دیدم دست بردم بر سرش چون بر سری فرزندی خویش. با نوازش گفتم او را از بدخشان کنده ام، با نوازش گفتم او را از بدخشان کنده ام. طفل شیرخواری مرا از بند پیستان کنده ام، با نوازش گفتم او را از بدخشان کنده ام. طفل شیرخواری مرا از بند پیستان کنده ام. تاجیکستان میکنم شکری کم و بسیاری تو، میکنم شکرانه از آزرم و از آزاری تو. از تو من ثروت نمیخواهم، وطن هستی بس است. با خس و خارت برابر زندگی کردن بس است. از تو من ثروت نمیخواهم، وطن هستی بس است. با خس و خارت برابر زندگی کردن بس است. با خس و خارت برابر زندگی کردن بس است. لایق تو کجایی؟ استاد لایق شیرالی و شاعری معروف بازار صابیر، دو دریا، دو سخنور، دو شاعری بی‌مثل که در شعر و شاعری جایگاه نمایان را اشغال کردند. آنها همدیگر را همچون همدیل، هم پر و بال دریافتند، شناختند. زمانی در مصاحبه از شاعر صاحب دل بازار صابیر می‌پرسند: از شاعران امروزه امان بیشتر کی را می‌خوانید؟ لایق را. در خصوص همکاری چند سخن بگویید. شناسایی من و لایق در نوجوانی امان به وقوع پیوست. آن وقت او در کمیته رادیو کار میکرد و من در روزنامه معارف و مدنیت و اداره هایمان در یک کوچه واقع بودند. من و او را در یکی از تنفس های نصف روزی شناساندم. بعد به شرافت شعر زود هم نشینی و هم صحبتی دست میداد. دیرتر همکار هم شدیم. به او محبت شاعرانه دارم و این را در پاره های پراکنده و شعری اظهار کردم. لایق هم به من چند پاره شعر بخشیده است که نشانی احترامند. مثلا: هر آن شهری که پر نور است و پر شور، اگر بازار دارد غم ندارد. چو بازاری که دارد شعری تاجیک، یگان بازار دنیا هم ندارد. یا خود بار در درآمدگاه بنای اتفاق نویسندگان اعلانی غیر عادی پیدا شد که نیز به قلم لایق تعلق داشت: اگر در شعر قطبی نو نداری، نمیدانی کجا شرق و جنوب است. اگر بازار شعرت را نگیرد، برو آن سوی ره بازار خوب است. دو شاعر در سخن یکدیگر را دریافتند. تشنه سخنی همدیگر بودند و از آن افتخار داشتند. در شب نشینی بخشیده به عید نوروز این دو شاعر به هم بداهتاً شعر بخشیده بودند.
استاد لایق گفته عجب رسمی است رسمی آدمی زاده، عجب دنیاست این دنیای ویرانه. کلاسیک های مرده جمله بی هیکل، کلاسیک های زنده جمله بی خانه. شاعری توانا بازار صابر بداهتن جواب داده. سیلاب به سنگ میزند در سنگاب، من پای پیاده می روم تا لوچاب. تا شعر تو را به برگی گل پیچانده، نوروزی برم برای ترسون زاده. سالها گذشتند و دو شاعر را روحن با هم بردند. کار بعضی بیهنران بیوطنان بوده که میخواستند آنها را دور کنند، دشمن سازند. ولی بعدی زندگی را پدرود گفتن استاد لایق شیرعلی، پس از خاموشی زیاد روح دوست شاعرش را با چنین شعر شاد نمود. دیدم قدحی که سرنگون میگرید، قلقل زده شیشه از درون میگرید. صد جام و پیاله آب چشم از می سرخ، لایق تو کجایی گفته خون میگرید. لایق تو کجایی گفته به سراغ دوستش رفت. هر دو هم روح و هم قسمت، دوام عمر هر دو در شعرهای والا و نامینی کشان است. یادشان بخیر آن شاعران زنده نام و نکونام را، آن شاعرانی را که در سخن خویش را یافتند، در شعر افشا نمودند و مهر یار و دیار را در دلها فروزان ساختند. الا ای دوستان اهل صفایید، به دردی شاعران گر آشنایید. اجل چون چشم شاعر را بپوشد، شما دیوان اشعارش را گشایید. ما امروز و همه روز و آینده نیز رو به شعر آنها می آریم، دیوان اشعارشان را می کشاییم تا خویش را شناسیم. از سخن شاعرانه و پرمهر آنها بهره‌ور گردیم و خودآگاه و خودشناسی را از آنها آموزیم. آخر سخندانان سخن پوشیده گفتند، سخن بگذار مروارید سفتند. من نمی دانم که در سودای شعر، شاعری از شاعری ناشاد کیست. لیک روز بی غزل بی شعری تر ماند اگر لبهای من چون لبان چشمه های خشک پرسین میزند. هیچ کس مانند من ناشاد نیست. شکر آن وقتی که از بند جگر بیت های تازه بیرون می شوند. در سری هر بیت همچون در سری گهواره، چون زنی نوزاد شادم. در سری هر بیت همچون در سری پیراهه، گوی محبوسی نوازادم. شکر آن شعری که مثل کودک با عذابی تلخ تولیدش کنند. روز نوروز است هر روزی که خلق میلل در جهان چون زاد روزی شاعر عیدش کنند. شاعر و شعر اگر باشد کسی غمخوار هست، چشمی بیدار و دلی بیدار هست. گونه های تیره از شعر آفتابی می شوند، خشکی های سینه ها از شعر آبی می شوند. شاعر و شعر اگر هست عشق هست، رحم و ارمان هست. یعنی در سری گهواره طفلان هنوز مادران شب زنده‌داری می کنند، اله در لب شیر در پستان هنوز. محترم خلقی که او نیران و اسکندر نداد، لیک کلدیران و بیران داد. و محترم خلقی که شاعر پرور است، محترم خلقی که شاعر پرور است.
شاعری که سینه‌اش هر نکته را می کند چون معدنی از کان، بلکه همچون پاره از جان. مثل محبوسی که در تلواسه جان کندنش می کند دیوار محبس را بدندان. خلق روزی توی و وقت ماتمش دفتر و دیوان او را می کشاید همچو دسترخوان خویش. شیر او را تشنه ها چون آب می نوشند و چون نان حلال گشنه ها با هم برابر بخش و قسمت می کنند. شاعری را آفریدن کار 100 ساله است، سخت کار بار 1 سیاره است. همچو ثروت شاعری گم کردن آسان است و لیک همچو شهرت شاعری دریافتن بس مشکل است. قطعه خالی است به فردوسی توسی هنوز، قطعه بیچاره یک شاعری صاحب دل است. گرچه شاعرها در عالم دیر پیدا می شوند، گرچه ننگ شاعری بر مرگ القا می کند، گرچه عمر شاعران بسیار نیست، کی چو من در آرزوی عمر حافظوار نیست. کی نمی خواهد که روزی نه اگر 1 ساعت همچو شاعر زندگانی کرده میرد شاعری. شاهکار نه اگر بیت بماند یاد بود در زبان ملتی خود. راضیم بدبخت باشم لیک باشم شاعری، راضیم سرسخت باشم لیک باشم شاعری. راضیم چون سعد سلمان با گناه شاعری در چاه و زندانم کنند. راضیم چون سعد سلمان با گناه شاعری در چاه و زندانم کنند. چون هلالی شیر در لب سنگ بارانم کنند. شاعری در بود و در بنیاد من، کاش بی درمان شود درد است اگر درد شیرین دردی مادرزاد من. گر خطا باشد گر افغانش سرم، در بهای سر نمی دانم خطای دیگرم. راضیم من در خطای شیر رنجورم کنند، بلکه همچون رودکی کورم کنند. راضیم میرم مرا در خاک نگذارند و لیک شیر در دستم بمیرم، شیر در حلقم بمیرم، شاعری خلقم بمیرم. تاجیکان صدر خود اکثری تاجیکان گردد کتابی تاجیکان اکثری تاجیکان گردد کتابی تاجیکان. Siri Khusra
تاجیکان گردد کتابی تاجیکان در سری تاجیکان گردد کتابی تاجیکان توتیانی خوش زبانی دهلوی رنگی توتی کرده شعری پهلوی چشم خامو صوتی نوروزی عجم همچو ینگوشت عجم را کرده جم چشم خامو صوتی نوروزی عجم همچو ینگوشت عجم را کرده جم بانیوانت صاحب و نقشی شهادی تاجیکان باندار ازان و نوارش روبابی تاجیکان دست بردیم با کتابی تاجیکان صبرم خود تکسری تاجیکان گردد کتابی تاجیکان تکسری تاجیکان گردد کتابی تاجیکان تکسری تاجیکان گردد کتابی تاجیکان لایق و بازار دو دریا دو شاعری بزرگی خلق تاجیک آنها را نتوان از هم جدا کرد. و گفتی استاد لایق ما را زیما جدا کردن خطاست. روح آنها با هم پیوسته.
مرا یاد کنه با همان ننگ و همان آر مرا یاد کنه جام عمری من شور اگر نیمه شکن بازار است. شاعر حساس و صاحب دل نظام قاسم شاعر توانا بازار صابر را چنین دریافته، چنین دیده. شاعر از نگاه شاعر در سخن جلای تازه می یابد، در شعر روشن می شود. ولی نظام قاسم بازار صابر را در حالت دریافته که بسیار خاطرمان و دلاویز او می آورد. او بازار است، مادرزاد بازار است. مثل مغازه های آلوفته با حیله و فند خود را پرداز نمی دهد و چون دوکانچه های سرشمار سری راه و بیراهه با مال های چشم ربایی کمبه ها جلوه نمی کند. او بازار است، همچنان چشم کشاد و دل کشاد، همچنان دسترسی همه، همچنان با شور و غوغای طبیعی خیش و در کافتن و یافتنی دردانه های شیر، همچنان ثابت و صابیر. یک دنیا جا شده است در این بازار. سوداگرانش را هم در دلش غنجانده است و خریدارانش را هم. با آن همه کالای پربها می توانست در بازار دنیا از همه این سوداگران بالا باشد. ولی عجب بازار است که سودا را نمی داند، صابرانه مشغول سودای مادرزاد خیش است و عمری و بازار ذوق‌ها را گرم می دارد. بازار است که خریداران خیش را از این سودا آگاه کرده و در دلشان ذوق پروریده است. کسانی که به سودای او دل داده اند، دل از هر گونه مالی نونمایانی کهن فروش برداشتند و این سوداگرانی کالایی از دهن مانده را سخت به شور می آرد، پریشان و خروشان می کند. می دانند آنها اگرچه امروز با 100 حیله در مودند، فردا نابودند. از این رو بی خودانه سن می زنند بازار را، ویران کردنش می خواهند. ولی بازار ذوق را که یک دنیا خریدار دارد، ویران کردن می تواند یک توده‌ای سوداگری زمان. امروز بازار در دست سوداگران است. سوداگران عادت خریدن ندارند، آنها می فروشند. از فکر دیروز و فردا فارغند. آنها
و اگر برای منفیت‌های همین لحظه‌ینه‌شان نباشد، هر گونه بازار، حتی بازار را به یک پول سودا می کنند. می دانند این سوداگران، ولی دانستن نمی خواهند که به بازار نمی شود. می دانند و دانستن نمی خواهند که چنین بازار را در هر زمان و هر مکان ساختن امکان ندارد. کاری 100 ساله است ساختنی چنین بازار. می دانند و دانستن نمی خواهند که سوداگران می آیند و می روند، بازار می ماند. آری، بازار صابر در یاد ما، در دل ما چنین هست و چنین مانده. گشنگی روید من گشنه نمیمانم، به گشنگی روید من گشنه نمیمانم، در شهر شرعی موید من تشنه نمیمانم، در شهر شرعی تشنه نمیمانم، از شهر شرعی موید می نوشم و می نوشم، از شهر شرعی موید می نوشم و می نوشم. همراحت جانم تو، همراحت چشمانم، همراحت جانم تو، همراحت چشمانم، در شرشره موید یک قطره نمیمانم، از شرشره موید می نوشم و می نوشم، از شرشره موید می نوشم و می نوشم. از شرشره موید می نوشم و می نوشم، از شرشره موید می نوشم و می نوشم، می نوشم و می نوشم. صدف ناخونی تو ما را بس،
شعر و موسیقی پیوندی ازلی دارند و خود استاد بازار صابر در این باره نکو گفته است: شعر چیست؟ هزار یک تعریفی گیج کننده دارد، لیکن من همین قدر می گویم که 3 نوع صنعت، صنعت تصویری، موسیقی و نظم به هم توأمند. اولین موسیقی هوشتک بود و اولین نقاشی خراشیده هایی که در دیوار غارها باقی ماندند. اولین شعر صداهای هماهنگ بوده. اصلا موسیقی چیزی که باشد، شعر هم همان است و رسمکشی هم چیزی که باشد، شعر هم همان می باشد. شعر و موسیقی شاعر و رامشگر، شعر و سخن جان و موسیقی زر و زیور، شعر آهی دل و موسیقی پر و بال. ما را یک چیز عجب آمده: چرا شعرهای شاعران در آهنگ، در موسیقی باز پرجلاتر و باز عینتر و نظر رستر می گردند؟ کدام شعرها زود به آهنگ می درآیند؟ در آهنگ با هزار رنگ، با هزار نور و ضیا جولان می زنند و در دلها مکان می گیرند و از زبان به زبانی می شینند. یک نکته را شاعر عجب گفته: آدم همه چیز را تدریجاً یاد می گیرد غیر از عشق. بله، عشق نصیب همه نمی گردد، به دل هر کس جای نمی گیرد، مسکن ندارد. همین عشق شعر شده، همین عشق آهنگ گردیده و همدلی و هماهنگی و هماوایی هم از عشق نمو یافته. شعرهای استاد بازار صابر زاده عشقند، زاده دلی پر از آه و دردند، زاده دلی لبریز از احساسات و نفاستند. از شعرهای آن استاد سخن آهنگ جوستن به هر کس میسر نمی گردد. هر رامشگر نمی تواند آن را به آهنگ درآورد که درد شعر را بازگو نماید، با آهنگ شعر هم صدا باشد، از معنای شعر آب خورده باشد. برای آهنگ بستن به شعرهای استاد بازار دل در کار است، همون دلی که لبریز از عشق، از زیبایی و حسیات بلند باشد. چه خوش که دور و زمان برابر شاعری اصیل خونیاگری اصیل را هم می آفرد. به شعرهای اصیل بازار صابر از همه بیش، از همه زیاد خونیاگری دل سید قل بلالف آهنگ بسته. این خونیاگری سخنسنج اکثر آهنگهایش را از مضمون شعرهای بازار صابر گرفته جسته. شعرهای بازار صابر به تارهای دل خونیاگر سید قل بلالف ناخون زده آن را به نوا می آورد، جوش و خروش می بخشید، لبریز از احساسات می نمود. او که عاشق شعرهای بلند و آهنگناک و دردخوری دلش بود و بیچون و چرا این شعرها، این عباره های شاعرانه و پر از صنعتی والای سخن را از اشعار بازار صابر می یافت و با آنها همساز و هم پر و هم دل می شد و می سرود. خود تولید یافتنی سرودهای واریسان، باران، تاجیکستان، دل خنوک، دلم می سوزد، عاشق نمی آید دیگر، قسم، سرنامه، گریه، کوهی لالگردن در دلی من ماند، دلی ریش، تیرما، چنار 100 ساله، آید بیاد، آغاز عشق، انجام عشق و غیره و غیره. جمع زیاده از 30 شعری که او آهنگ بسته سراییده است گواه از آن است که همدلی و همنوایی تا کجاست. مخصوصا سرودهای آلوچه لطه‌دار، واریسان، سرخی رویت را بده، زبان مادری، بیایید بیایید، همه شاعر، همه مطرب، شاعران به درجه آهنگ خود را یافته
به درجه آهنگ و شعر در همدیگر حل و فصل گردیده که کس گمان می کند شعر با آهنگش در یک وقت در یک زمان از جانب یک نفر گفته شده آفریده شده. عجیب، انسان هم دلی هماوایی کم رخ می دید. دلی بازار و سید قول در یک آهنگ در یک نبض زدنش این همه همبال و همپر و همدرد بودن است. دلی که لبریز از عشق است، میگویند یک صدا یک نوا دارد. دلی بازار و سید قل یک نوا، یک ضرب، یک لحن دارد. پیش از همه ذوق بلند و عشق صاف آنها را در ساحه ایجاد همدم است، همسفر است. خود استاد بازار صابر پس از شنیدن سرود و ترانه های خونیاگری توانا سید قل بلالов میگوید: سید قل تابونی صداداری من است، یعنی جایی که آتش را نگاه می دارد، جایی آتشی فروزان است. هر جا که نمی روم دلم والای توست، در بام دلم شکفتنی لالای توست، در بام دلم شکفتنی لالای توست. قشلاقه که من پشت مرا کس نگرفته، در پشت سرم چناری 100 سالای توست، در پشت سرم چناری 100 سالای توست. در پشت من اولیا نبود، پیر نبود، دیواری خطای و کوهی پامیر نبود، دیواری خطای و کوهی پامیر نبود. در پشت سرم لطم مزاران بودند، در پشت سرم لطم مزاران بودند. بالتای پاره پاره‌ای سرخ و کبود، بالتای پاره پاره‌ای سرخ و کبود. در خانه من داروی خوابم مانده، یک پرقلمی پری او خوابم مانده، یک پرقلمی پری او خوابم مانده. من بالین همسری ندیدم عمره، در بالین من جلد کتابم مانده، در بالین من جلد کتابم مانده. نه باقی پدر ماند و نه آن بیدی قطار، از بیدی قطار مانده کل بیدی قطار، از بیدی قطار مانده کل بیدی قطار. آن بیدی قطار چوبی گهواره نشد، آن بیدی قطار چوبی گهواره نشده. یا چوبی علاوی شد یا چوبی مزار، یا چوبی علاوی شد یا چوبی مزار. هر جا که نمی روم دلم والای توست، در بام دلم شکفتنی لالای توست، در بام دلم شکفتنی لالای توست. قشلاقه که من پشت مرا کس نگرفته، در پشت سرم چناری 100 سالای توست، در پشت سرم چناری 100 سالای توست، در پشت سرم چناری 100 سالای توست.
صنعت این خونیاگر برای شاعر آتش دل، آتش مقدسی که به انسان نور و ضیا و گرمی می بخشد و آتش گویا و صدادار برای شاعری که دور از یار و دیار است. دانید که چقدر مقدس است. و همین مهر، همین صداقت و تن دادن به هنری بسیار بلندی سیدقل بلالов بود که شاعر با امر دل بخشیده به او شعر سراییده با نام صدفی ناخونی تو ما را بس. چقدر مصرع شاعرانه و بلند و پر از محبت. پرده خونی سیاووش بزن، نوحه از تختی سیاه پوش بزن. بزنان پرده خونین چو مغان، که بمویند زنان موی کنان. نغمه باربدیت در گوش، تا بود گوش نگردد خموش. پنجه باربدیت بگذار، نکند درد نبیند آزار. ناخونی باربدیت استاد، نشود سوده و فیت چو پولاد. صدفی آب سپردیم به کس، با تو ما با رگی جان پیوندیم. با رگی ساز تو رگ پیوندیم. رگی سازت که نکنده است چه غم، نکند هیچ رگی در بدنم. ببینید شاعر را یگانه آتش فروزان دلش، نور ضیای قلب لبریز از دردش همین سرودهای سیدقل بلالов بوده. همان خونیاگری که جیگری سرود میخواند، با امر دل ایجاد میکند، با مهر و اخلاص رو به سخنی بلند و آبخوری دلش می نماید. بازار و سیدقل، سیدقل و بازار، یکی شاعری توانا، دیگری خونیاگری اصیل. یکی خونیاگری بی‌بها، دیگری شاعری که داد سخن را در شعر و شاعری داده. دو مردی دریا دل، دریا نوا، دریا خصال. آنها برابری هم دلی هم زبانی، دوتاری صنعتی سخن، دوتاری شعر و آهنگ بودند و ماندند. خانه خراب میکند چشمی مرا، پر از تب و تاب میکند چشمی مرا. نی را کی بریدند از چشمه آب، نی چشمه آب میکند چشمی مرا. نی را کی بریدند از چشمه آب، نی چشمه آب میکند چشمی مرا. بغم بغم چو انگشتی من است، انگشتی بریدم در این مشتی من است. این نیکی بغم بغم چو انگشتی
من است. انگشتی بریده‌ام در این مشتی من است. با ناله نی چرا ننالم رفیقانه، کین خانه من همیشه در پشتی من است. با ناله نی چرا ننالم رفیقانه، کین خانه من همیشه در پشتی من است. گویند که نی شبان هم نالان است، هم گردش شب چرانی چوپان است. با نغمه مرا به شب چرانی کی برده، با زمزمه ها به لب چرانی کی برد. با نغمه مرا به شب چرانی کی برد، با زمزمه ها به لب چرانی کی برد. بگذار مرا نشش مقام یک کنم، نشایر غم کشیده مرسی یک کنم. بگذار مرا نشش مقام یک کنم، نشایر غم کشیده مرسی یک کنم. کوتوتکی کودکی که در ماتم منه، با گریه کودکی من گریه کند. کوتوتکی کودکی که در ماتم منه، با گریه کودکی من گریه کند. با گریه کودکی من گریه کند. برگریزان شاعر. برگ ها در زیر پا، برگ ها در دست باد، برگ ها در کام دود و آتش. درختان گریان، درختان از دست بادهای سرد نالان. فصل برگریزان منظره است، حزن دارد، فراق دارد، اندیشه دارد. اندیشه مرگ و زندگی، اندیشه عمری گذران، اندیشه امروز و فردا. تیرماه عمر در آه و فراق خانه مانده، تیرماه عمر در آهنگ هجر پیچیده. برگ‌های و درختان عریان به ما هشدار می‌دهند که ستیزه مکن زان که باد ستیز کند باغ انصاف را برگریز. ولی ما را عجیب آن است که شاعران در این فصل، در این ایام برگریز به ایجاد شعرهای بهترین کامیاب می‌گردند.
البته آن شاعرانی اصیل و حساس را در نظر داریم. در این ایام شاعر نامور تاجیک بازار صابر از نو تولید می‌یابد. سخنان درد آلودی شاعرانه را به اختیار می‌گوید. تیرما یا فصل برگ ریزان به او الهام می‌دهد، به اندیشه شیرگویی می‌کشد. او شعری دارد با نام خزانی. این شعر آهنگ خشخشی برگ ها را به گوش می آورد. زندگی را در رنگ های زیبا می یابد. از درد و غم نشاط شادی می گیرد. شعر تصویر زیباگی درد است، فراق است، چهره زرد و باد خورده یار است. زیبا، دلربا، آهنگناک و درد آلود سرایده است. برگ در خانه تو دستی رفیق، برگ در پنجه تو پنجه یار. پنجه های حنایی دلدار، برگ زیر چنار بستری پر، بستری عاشقانی بی بستر. برگ های شناورش در جوی، کهکشان ستاره کوی به کوی. در میان 4 فصل زمان، همه رنگ است و نیست هم رنگش. اینقدر رنگ را نمی بینی در بهار و کمانی 7 رنگش. شیشه ای آبی چشمه و دریا، خوش نمی آید جمال ناخوش را. در چریدن چرنده‌اش از باد، در پدیده پرنده‌اش از برگ، در گزیدن گزنده‌اش از آب، پیچ و تاب خزنده‌اش از دود. خشخشش در محله نرم و سبوک، خشخشی ردی پای شبگردان، خشخشی ردی پای تابستان. ببینید تصویر را، آلیه پرنازی سخن را. در پیش این فصل دیگر فصل ها تیره مانده. شاعر در میانی 4 فصل تیره ماه را دیده، تیره ماه را یافته. برگ ریزد، برگ بازی کند، برگ سرودی آه را سراید، تا تیره ماه را رنگ ریزی کند، به نوا آورد. تیره ماه خود شاعر است و شاعر بازار صابر را آن به دنیا آورده است. تیره ماه شاعر، شاعر و تیره ماه با هم پیچیده، با هم همدرد و هماهنگ گردیده. شاعر بیهوده نگوید. این فصل خزان بریشم و شاهی من، یعنی که بهار دردی طلایی من. از سنگ تگ آب نماید گل سنگ، در آب زلال اوست گل ماهی من. تیره ماه را در آه و افغان نی، در رنگ و آهنگ گفتاری شاعر باید دید، باید یافت. تیره ماه عمر شاعر بهار ایجادی اوست، فصلی ثمر و پختگی اندیشه اوست. او سرایده با مهر، با صدق، با عشق. فصلی است خزان که مهرگانش گویند، سرمایه سال دهقانش گویند. شاعر همه را به وجد آرد این فصل، یعنی که بهار شاعرانش گویند. تیره ماه شاعر تولید کند، ولی بهار او را با خود برد.
شاعران را نبوسیده به خاک. خدایا، او این مصرع‌ها را، این شعر را برای خود گفته، برای شاعرانی والا مقام و والا هنر سراییده. او پیش از همه خویش را در این شعری آزاد دیده، دریافته. او شرحی حال خویش را بر رشته نظم کشیده. شاعران را مسپارید، نبوسیده به خاک. شاعران را مسپارید، نبوسیده به خاک. از ازل شعر نبود، شعر را حضرت زردشت برآورد که او اولین شاعر پیغمبر و پیغمبر شاعر بوده است. شعر او شعله آتش، شعر او شعله آتش، آتشش شعله شعر. سرخی روی عجم این همه از سرخی اوست، گرمی روی عجم این همه از گرمی اوست. شاعران را مسپارید، نبوسیده به خاک. جلد شاهنامه به قرآن عرب بنگر، سال 1000 است که در پیکار است. عرصه جنگ و مبارزه او عرصه جنگ بزرگ وطنی است. شاعران را مسپارید، نبوسیده به خاک. کس به شیراز نمی رفت اگر سعدی نبود، کس نمی رفت به شیراز نبود حافظ اگر. بلکه شیراز نبود در نظر اهل نظر. شاعران را مسپارید، نبوسیده به خاک. بلخ با مولوی بلخی اگر روم گرفت، کرد یومگاندره را ناصر خسرو یونان. شاعران را مسپارید، نبوسیده به خاک. نه به نقش رستم، نه به تخت جمشید و نه با مشهد طوس، به دو سرواده خیام شناسند ایران. شاعران را مسپارید، نبوسیده به خاک. شعر پیوند خوجند است کمال، خواجه کمال. قلمش شاخه پیوندی قندک بوده است، غزلش قندکی شعر. گرچه در گوشه تبریز بود مرقدی او. شاعران را مسپارید، نبوسیده به خاک. دوش در قطعه هند داربازی بودگر، ماربازی بودگر، چشم بندی بودگر، اقبال نبود، چون که علامه اقبال نبود. شاعران را مسپارید، نبوسیده به خاک. ای شاعری قادر سخن، ای شاعری حس و درک معنی و شعر و شاعری، تو را ما در هوای همین سخنت، همین شعرت به خاک میسپاریم، به خاک میدهیم. تویی که به سخن و شعر قبای تازه دادی، تویی که سخنها را با خون دیل، با آهنگ دیل سراییدی. آن آهنگ، آن سخن با مغز جانهای ما کار کرد. شعر را میخوانیم و سیمای گرم و صمیمی و صاف و بیغشی نورانیت پیش نظرها می آید. تو خود را یافته ای در این شعر، تو خود را افشا نموده ای در این شعر. تو با آواز گرم و آهنگناکت این شعر را میخوانی و به سوی سما پر میکشایی. با مه و خورشید همدم و هم نفس میگردی. ما حیران و زار از پس تو میخواهیم برویم،
ولی قدرت نداری. چون که شاعر نیستیم، چون تو دل صاف و صمیمی نیستیم. پیش از همه بازار صابر نخواهیم شد. تو شعر میخوانی، شاعران را مسپارید نبوسیده به خاک. خونیاگری توانا و دوستی دانای تو سید قلی بلال با شیون با آهنگ ناله می کند. دلش از درد می نالد و می سراید. شاعران را مسپارید نبوسیده به خاک. تو از دور به او تبسم داری و زیر لب می گویی. شاعران را مسپارید نبوسیده به خاک. روحی تو با شاعران اصیل همدم و هم صدا می شود و آنها هم با یک آواز می گویند شاعران را مسپارید نبوسیده به خاک. خاک می بالد، می نالد که شاعری را به دل آن می سپارند. شاعران را مسپارید نبوسیده به خاک. از دل اهل هنر، اهل سخن ناله می خیزد، اشکها بر رخ آنها جویه می کشند و با اشک بر روی خاک تو آه و افغان دل خیش را بیرون می ریزند. آخر شاعر را به خاک می سپارند. از ازل شعر نبود، شعر را حضرت زردشت برآورد که او اولین شاعر پیغمبر و پیغمبر شاعر بوده است. شعر او شعله آتش، آتشش شده شعر. سرخی روی عجم این همه از سرخی اوست. شاعران را مسپارید نبوسیده به خاک. شاعران را مسپارید، مسپارید نبوسیده به خاک. پس به شیراز نمی رفت اگر سعدی نبود. پس نمی رفت به شیراز نبود حافظ اگر، بلکه شیراز نبود در نظری اهل نظر. شاعران را مسپارید نبوسیده به خاک. شاعران را مسپارید، مسپارید نبوسیده به خاک. با مولایی بلخی اگر روم گریفت، کردیم گاندر را ناصری خسرو یونان. نه به نقشی رستم، نه به تختی جمشید و نه با مشهد طوس. بشناسند ایران و دو سرباده خیام. شناسند ایران، شاعران را مسپارید نبوسیده
نبوسیده به خاک. بلخ با مولوی بلخی اگر روم گرفت، کرد یومگان دره را ناصر خسرو یونان. شاعران را مسپارید نبوسیده به خاک. شیر پیوندی خوجنده از کمال خواجه کمال، قلمش شاخه پیوندی قندک بود است، غزلش پندکی او گرچه در گوشه تبریز بود مرقدی او. شاعران را مسپارید نبوسیده به خاک. شاعران را مسپارید نبوسیده به خاک. شاعران را مسپارید نبوسیده به خاک. در آماده کردن برنامه اینها سهم گرفتند: شهاب‌الدین حق نظر، صنوبر رحیم زاده، محمد جان شادی، طالب محمود.